چیکار کردی براش؟ کمکش کردی کارشو؟ نه تو کار نکردی. اونی که پلی من بود. نه اما منی بیدار نشد. فاطمه بیلا 10-15 روز و سکیرمون تو. فاطمه نه اوی خوره نه نونی خوره نه غذای خوره. اصلا نونم چوبی نه هیچ که نه رایده نه محمد ایدی نمیام تو. نه کار یکی داره نه بخومون اصلا حرفی داره. فاطمه بری ماما بری؟ برو کنم خیلی تو رنگ بود که تو گیری به دست؟ بری؟ نکن حاصله نه. خب حالا چوبی من دنیا جا به جا بی حالا چه قسمت نبید. بری تا یه چای بیارم بخوری بری؟ یه اون نواتی چی بیارم سید اصلا تا لقصه همین چی هم نفهم. بری؟ فاطمه نه بیا مامان نبی درش که مامان گناه داره بیا. ما بی زحمت خودی لنه تو بزنی سر برقه خاموش. چه بزن من این طوره میگو مامان. بری عزیزم بری قربونت برم بری. حالا دنیا که اذیتم نکن مامان. اذیتت نکنم بری. انشالله یکی دگیرتی آیا اذیتم نکن بری. اصلا ما نونم چوبید بری اصلا یه صحبت کسیم ما خبر نونیم هیچ. نه چه کردی چوبید بری باشو. پتونه برده فاطمه از دور بردارمش؟ نه ای ماما لطفا بره بیرون خواهش کنم حالم خوب نیست. فاطمه برش کن تو بریم سر به حد بودیم. خوش تو مامان استراحت کن. خوش تو نمیاد؟ ما اینجا بشینی؟ نارد مامان تی عزیزم؟ چرا؟ مامانی چشه؟ تا بریم بیرون تو آشپزخونه؟ بیا ما اینجا بشینی؟ بشین کارت دارم. غذای خورنه هیچی. کیه؟ ممنون بفرم سلام خوبی؟ سلامتی؟ تو مریضی چند بود نه در مریض هر کارم کنیم نه غذای نه هیچی بهتر رو یعنی؟ نه اصلا غذا نخور اصلا حرف میزنه چی بفهم دست به همه کردن چه اصلا اصلا نه غذا خوره نه یا تیمونه با اون صحبت کنه فقط اتاق در 15 روز دراز هرچی هم بشگیم اصلا گوش نگرد بگیری به افسرده و بیان یه اتفاقی چه افتاده؟ من همیشه با اون اتفاقی که بحث هایده کنی گو باید تو بکشی باید چی بکنی و نه باید ناراحتی خود چیزی درست نمیدم امران تا یه ماه شده بیافته من چیزی درست نه من همیشه گو اتفاقی چه افتاده؟ شبای صحبت کردی یه وقتی که
میشه شما بگیم شما خود طرف علومه درجه های مسیحا یه چند بارم زنگ زیام اومدم چند روزم از زنگ زدن گوشین جواب میده اصلا اصلا بیست بارم زنگ اونه خود تو زدن هیچ که جواب ندادن اونو نیدیدیم اونو این در گرفتارم دو هم بیده اونم چند بیده نباش دوی در هستن تو بعد هم چرا دکترم بود این بعد سرده بگیر نه بعد از اتفاق نه دیگه نومه باید میشه دکتر نباش نچه ها نه هر کاری که این طبعا دکتری گو نه اصلا دکتر نیخوام فهمید را بودا برم بینمش باش صحبت کنم بطوره باش صحبت کنم نمیدیش بنا مامانت کجاست؟ خوابه؟ صداش نکردی؟ فاطمه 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 بل کنی پتون جلسه بلند بگو سیشن نیلین استراحت کنم ای 15 استراحت کنی بسری؟ نه بزنیم بیرون اصلا این خاموش کنه بیرون تبایی شده صحبت کن در مورد مشکل خود صحبت کن خود آرومو بود نیاز نارم کسی با صحبت کنیم فقط بیرون بیرون سر همینطوره میدونی چند رو همینطور همش با نه نیاز دارمش که با هم صحبت کنه نه کار با کسی دارم همین حرفش همین صحبت بلند بگو یه لحظه نه یه اوی نه یه غذایی بلند بگو و ناراحتی خود چیزی درست نبود فاطمه نه بذار مامانی من بلند شو فاطمه ببین لنم به لباسی بری حداقل بخاطر دورت بری این ماه جرانده بری این گلو اش بسو بری ماما بیا گل بده مامانی گل ازش بگی گل از دخترم ببین چه دختری خوبی داری ناراحت نبود با ناراحتی خود چیزی درست نبود الان اتفاقی بی که افتاد تو هم مقصر نبی به من مقصر دیگه ناراحت نبود الان در 15 روز به ما که اصلا گوش میگیرن از شب گوش میگیرن به ما که هر ساعت چه که بشگیم اصلا خاص اید ورد نداره اینقدر یا دورش بیتی کنه این چی کنه بری به زاقه چای بخور حالا او چینه به دسته نوه اینه به دست نه اینه ازیاد این که نکن زندگی چه خود رفت گناه داره یه خود بدبخت الان ناراحتیت چه نست شو بی من یه اتفاقی پیچه افتاد میخوایی تی دکتر؟ ها؟ این باید دکتری صحبت کنیم در حال دکتر درسش رو خونده شاید بهتره کمکت کنه دکتر پر اون جوونه که خواهد رو بیاد آخه بیمارستان دوباره برگردونه چه کار همه جمونه چیه منظورت؟ شاخ نبین اون بیمارستان قیامت بید از همین که اعتراضات کشته و بیان یکی تیرش دبی یکی دستش دبی یکیش نکن همه ناراحتیم ما خود یک کاری دست مبرنیم چی کنیم؟ چی تریم کنیم؟ میتونیم زنده خونه بینیم کنار در بسیم فقط ناراحت بیم همینطوره دنیا همینطوره همه چی دنیا خود رو بیام داشتم گیر بستم بگم بچه به دست یا به ناحق معلوم نیست که او به یک ضربه زدم یه دلوی اومه همون ریزه به سر خوشیگاه یکی چیزی خود من جوانم 22 سالمه به دست آیم هیچ کاری به دست آوردیم نکن بگی بچه حمایت به رنگ این کلام ناراحتی بیشتر سونمه فکر اون سی بچه به نظر آدم نباید ناراحت بود ناراحت خب باید بوی ولی خواهی تو مثلا یه شما راهش نیسته نبینی شما به بیمارستان نبین نونین چه خبر بید
مرده سر مرده ایناه کرونا که کرونا بی اینقدر کشته نداری میگیم چه شا؟ موبایلی بخوره؟ من کارت درست به نظر خود 15 روز خود غیر زندانی کار کردی کی درست؟ کار خب مقصر و اتفاق ما خو نبیم ما مقصر بیم ما تو مقصرش بیم کسی مقصر نبی که ما بخیم خاطر بخیر سرزنش کنی این خاطر زندانی کنی به خاطرش اتفاقی بی که افتاد از دست کسی هیچ کاری نتونستیم کنیم ازش به یه خورده کمون دهنه که ترسه حرف نه یه چی بخواه لقمه نون بخواه هم میره چند روز هم طوره هر چی اولیسی شگونی کنه با باره بریز نه خب یه راه درستش نیستم ایدیسه چه ایوش کن بره دنبال شکایت پیگیر کنن مخون رای اون قبول نکنم دوباره یا بوش با بیا یا داشت بیا آنده ایدینه گم بره شکایت پیگیری کن این کار چی بیه یه دوربین هم همون کوچه بی ولی خود دوربین ظاهرا مشخص نکرده هرچه بی سرپوش بسته بی مرگم شاکار ایدی خوش بود ولی فکر نکنم چون ها همون موقع تی خون بی ولی سیغل ناراحت نبود با ناراحتی هم چیزی درست نبود بابا تو گوش بگیر بخش بلی دستت بشوری بلی دستت بشوری بلی که آنها ریزنه بلندو بیا بیا بلی بره تا باش داری؟ باش لباس هم مناسب بره تا من باش بلند شده حدش بلند شده بیا پایین فاطمه بیا بیا زشت رو بیا یه پایین یه پایین بیا زمش پایین نه؟ با گوشی سیتر خاموشه موسیقی من شروع همین ساوا خیلی زنگ زد که هرچی زنگ رو گوشی جواب میده صافا هم هست اگر خواستم اخراجت کنه با که پسرها که پای قول دارم و باقه درست کنه و ما هم چند روز با ایدیا ریم همون رو نباید مریضه؟ بشکم که در گم کارم حالا مریضم که بود با کارم انجام بود راسته که باید کاشم یا ما هم با سالی مثل آقا هستن که ما نزدن بدبخت یا ما هم یه تعهدی به کار دهیم مجبور کار انجام دیم و ما خب ما یه چند روز کارش انجام دهیم و نه چشم ترسی نکن گمو این کار دارم فاطمه خوش یه اجازه ما هم نه که بریم کار کنیم درم بس گمو دارم خوش باید بیایم و شاید داریم باش بین ولی اگه خوش نبوش تا نیجام بینده ما یه دستگوز ریم همین باغ همین آشغالش رو جمع کردیم درختری چند راست ریز کردیم و یه نرشتمون و یه تایی چند روز دیم تا یه دو روز دنی مولت دمش اگر اومد چیز اگر نومد رو باقا کنم دیسم من همیشه گم بوری سفره ما خواهم تو نشستن خدا به سرا تاشم حال هوا قبل بود الان در 15 روز نمونه افته آیا چیزی تغییر چه؟ آیا چیزی درست رو بی؟ باید خود اذیت شد نکن اینجا نرو بیا اینو بیا پایین فکر کن آیا ناراحتی چی درست نبود الان هم در 15 روز گذشت داریم چی بیو میبیم با؟ سیو جریان که تو نظر منظورته؟ نه فهم اون لحظه که اومه اون داخل دیوم یه ماشی یا باغ اومن سر
ولی اصلا شک نیچردم چون واقعا اون جلوش هم کارگر داره و اونم نیز زندگی کنه اون شاید اون حضرات کنه هرچون من میرم ده متوجه نبودم یه دوربین گم رم یه دوربین هم سیل کردیم یه نفر بیدیم دو نفر بیدیم یه نفر بیدیم ما نمیشون از پول ساسوهاش هم بسته بود. فرامون بیهوش شدم دنانم چه اتفاقی هست از پول زن بازه؟ ضربه زن نیستم مثلا نباش چه اتفاقی هست تا بگی صدرخ سی چه؟ این درخت نبود صدرخ بید درخت یا نه اصلا صدرخ بید زد باتم بلو بی از بالا افته می پایین به شاخی رفتن درست کنی ها؟ به همون ضربه که از بالا افته باعث رو بگی به سطح ببره همون ضربه که زمین سرک جی جور بود یادش نیست مخمارمون تمام بسته هر چیز اوریتی مشهر کار که این دید ما بودم پرانچه دست هم مرده تبانش دکتر اینا تا به شانس رو به زیر همش رسیم که چند دیر تبیاری میشیم خیلی خطرناک شد اتفاقی که افتاده درستی بود همه چی که چند زمان نیازه من میخوام برم هر کاری چیزی داریم ها؟ هر کاری چیزی داشتی خواستی باز نیم بسن من برای کم کار دارم برای همه کار که سونه نه نمیتونم خب یا که باشه هر کاری داشتی هر کاری داشتی خب یا که باشه چون یه هیچ دو روز دنیه دور آدم ها ترسی بود من باقه بالاخره سرجرمی بهتر از چی مونه بیفت برای استراحت که امروز نه این تا صبح بیان دنبال برم پا برای داشتی زنگ خود آله ها درستی که چون اونه بشینی و این قصه خیلی چیز درست نیم با چلی باز از باش کانونی چیه ماما بیا نارد بگرم بیا نارد نیستم بیا عزیز مامان قربونت برم بیا عزیزم مامان جلال من تنگ شده دلت برای من تنگ شده بود مامان فکر اینجوری با ای داد اوکی ماما رای سرای خودم کتاب کردیم لیدم لک رای سرامی حالت بهتری بود واسه قلبم داره کشیده بچه کنه بچه ها نمیشه اتفاق کی بسید ما خودم کشتی ما منجور دارم هیچ کاری دستی برمیاد مثلا بود دردتون رو فراموش کنم چرا مدنه چی میکنی؟ چکار کنی؟ کجا؟ کجا باید اومده از شوری اینجا بودی شوری نه باشو نرسده بزن بیرون
چیکار کنم؟ چی میخوای؟ اینو بیاره برات؟ اینو میخوام باش نوتیری بپزیم؟ این برای این خوبه؟ این که برای تو خوب نیست. نه اینم حالا تو انباری نه این مال نوتیریه. میخوایم روش نوتیری پزم برای دخترم. اینجوری نداره. کجاست؟ میخوام بزنش تو انباری. دمپت دریا؟ چیه؟ کنم ایدی بکنم باشه بیا اول میرم هرچی که بپرسی خوبی؟ خبر؟ چی کنی؟ خوبی؟ تروبی؟ هرچی که تو بپرسی هرچی خوبی داره هرچی که تو بپرسی حالا باید تنو پرسه کنی بگی چی کنی چی ره کورنی مرده هستش پرسه کیون؟ کو پرس کو دنباله می کارده چون منم اصلا نمیگم دور تن ظرف کنی به چه نمرده قل چه باش برسی حالا بخواه ممج یاسر کار بیون یا رام باغ در مثلا برم رو کارا چند زمان هر کاری هم ترسون چون های رام دادگاه پاسگاه او ور ای ور بینم به کلسی هیچ چی معنی؟ حتما تپسی نرسی اینا اوضاع چشمم ریته و یا ای مردم معترض ای زنه نیبرن ای مردم بدبخت بیچاره نیبرن اصلا اینقدر دادگاه پاسگاه شیده باش کسی اصلا محل ایمان نیست اینقدر زبون کشت پرچنه که اصلا مهم سیشو نیست چیه ایده مرد یا نمردی یا دربست شد فعلا همه اولویت شعبی امنیت چشم یعنی اینقدر وقت نوشتی که چه دقیقا بیاد تیش برای من هرچی کنه ما خب گوشمون میگردم خدا رو میره بسبی هم خوش ازیت و به همون این برم خویی همین چند رو خواستم بیام موسا پافیوزی بردی نام باق سوزی امره وسیعی اومد امره دستور دارن آنوی جرونه نرن و باید بسی کنن دمی دست روز هم باقن در پیانرش برام اومد یعنی همش می شوروز باغ بدی شو هم کار نمیکرده نه بدی سرکار بیام شوکار بیام چند وقت الکی گیچه سرکار بیام کارخونه نخست روزم صبحزی رامی دور اداریاری ما اصلا اداریار جواب نیه خب الان خدا شرایط برای یکی بپرد بگو ما در 15 روز زینم رو رسه بیای چه بارش چه نفر من چوتی کن من ایگان چه ایگان کو کاری کردی الان تو بگی نان موسا نداشتم تو بگی سرکار بیام تو بگی نان او رنگ ورم هیچ که قبول نکنه الان باید خوش بلد بود دونسته بوده خود حالت چه اطلاع شستونه یاره نه خاطر با تو زندگی کنم سیسه تلاشه بسونه سیکی در فکرش نیستی سیکی چه محلش نیست سیکی هیچ کارشش نکنی من کاری ترسون سی فاطمه نه کردم فاطمه همش خوش زحمت کشه او وری رای او کار لکنه الان خوش باید نون مباغزش ده اتفاق سیش واسه ای وای ای وای شام تا بس چه نیکن بس چی نکنی؟ مخوام من اصلا خوردم و بس چه بسه؟ تو همه شایی بسه پس چه نومه سرد نه؟ تو چه هشت نگوی این چند رو نومه سرم بیدی؟ بهتر دوری کنه؟ بری یا بازن خجالت بی؟ بهتر که نامه اصلا حسلش که نداشتم اصلا ایدی نداشتم مجاوب باشه اگر شاد میه خورده به ما محلی نوی شا به آقا محل نوی ما هرچی تی باید چه گوشمون نگیره شا میردی محلش بنوی درک بکردی کلونه من نمیده نای چی کنم
نه دوباره شیره بیاد نبوده ملاش کار کردی مامان بخشی خوابیدی خب نگاه کن لیلا نگاه کن وای میخوای ما بپزی ای بایی دخترم برم بیا بذارش اینجا بذارش اینجا بذار اینجا اینجوریش کن اینجوری پهنش کن پهن کن آفرین ای دخترم اینجوریش کن اینجوری چی درست کردی میخوای نون پتیر درست کنی خوشمزه‌ایه نه چیه تواش تو یخچالم نپزه گاز میپزه به یخچال که نمیپزه تو یخچالم نمیپزه آفرین دختر خوب وای سفرشگر میپزه دخترم ماما کل شامیان داشت بعد اینجوری داشت نوپل میکرد اینجوری داشت میکرد کی؟ شامی بیا من دختر چی درست میکنه؟ میخواد نون پیری درست کنه ای بگو مامانی چته ببین نون پیری مامان سامیار داشت نون پیری میپخت ماما اینجا چشم دیدم داشت سامیار کیه ماما؟ سامیار کی؟ همون پیشه همخه من اینجا که داشتم اینجا داشت نوپل میکرد من دیدم خواست بزنم با نودی و اینجوری زدم تو صورتش ای وای ماما سامیار کیه؟ اسکول فاطمه سامیاره؟ اسکول فاطمه سامیار ولی بوده اما خیلی اینا نه فکر کنم از نونون گل افروزه برو ها بودی تول مامان گردالش جون کنم؟ سامیار آره مامان جون سامیار ماما زنده گل افروز خونه خاله اسو ها نه خود خودشون اونا خودشون لیلا قربونت داره نون پیری میپزه دختر چه نوپزه بی بابا الان مامان جونش یاد گرفت آره مامان به مامانت یاد بده مامان چند نون پیری بود بپس خب بپس بپس تا نگاه کنم نگاهت میکنم وای چه دختر خوبی داره خب بپس تا نگاه کنم ماشالله ای چه دختر خوبی چه دختر دخترمون گفت ما به شمانجون مصدیق یاد بگیریم ایدی بدش کن بچنم ببین سفره پهن کن نمیخوام بپزه دخترم برم خانم بپزه تو مشهورم بالا یا پایین ترشون همونه اون همونه اینه دار فیلمش از این دومه ماما باید اون هم نمیرو نمیرو کن نوپزی ایدی بیانی تا خانم نون پزی ماما ای شعر خونی دختر شعر خونه من بچه ای چهار میشه و استاد بریتر رو بگیر فعلا بچه ایش استفا فقط بگیر دش کن وای چه دختر بدی شدی چه دختر بدی شدی فکر آرزو نمیکنم یکی به دوی کنه یکی به دو بکرد ماما
نه آرجویی یعنی چی؟ آرجوی بلد نیست دخترم. ها؟ بلد نی دخترم. نون پزی. مثل نون پزی. یعنی خیلی بزرگه. نکو. مامان. مامان اینو خواهدش بکنم. نکو جون خود نکو دخترمو. اذیتش نکو باباش دخترمو. شکر. همه تو هستی. Samuni